بسم الله الرحمن الرحیم. نیروهای مسلح جمهوری اسلامی ایران در ادامه عملیات وعده صادق 4 و در پاسخ به تجاوز جنایتکارانه آمریکایی صهیونی امروز سه‌شنبه 12 اسفند ماه ضربات سنگین و کوبنده‌ای به پایگاه‌ها و مراکز حساس و راهبردی دشمن در منطقه وارد ساختند. سپاه پاسداران انقلاب اسلامی در موج‌های 13ام، 14ام و 15ام عملیات وعده صادق 4 توسط یگانهای موشکی و پهپادی نیروهای دریایی و هوافضا حملات گسترده‌ای علیه ائتلاف دشمن وارد ساخت. هدف قرار دادن پایگاه تفنگداران تروریست نیروی دریایی آمریکا در پایگاه عریفجان با 10 فروند پهپاد انهدامی. این پایگاه محل تجمع تروریست‌های آمریکایی در شهر دبی امارات است که بیش از 160 تفنگدار تروریست در آن حضور داشتند. طبق اخبار میدانی تلفات آمریکا در این حمله ترکیبی پهپادی موشکی بیش از 100 نفر برآورد شده است. انهدام پهپاد هرمس رژیم غاصب صهیونیستی توسط پدافند هوایی سپاه پاسداران انقلاب اسلامی در خرم‌آباد. هدف قرار دادن پایگاه هوایی آمریکا در منطقه شیخ عیسی بحرین در عملیات گسترده پهپادی و موشکی نیروی دریایی در سحرگاه امروز. در این حمله 10 نقطه کلیدی و راهبردی فرماندهی و مجتمع تجهیزات تروریست‌های آمریکایی در پایگاه هوایی شیخ عیسی در بحرین مورد اصابت سنگین پرتابه‌های ایرانی قرار گرفتند که مرکز فرماندهی و کنترل هوایی تروریست‌های آمریکایی، مخازن سوخت هواگردها و ساختمان استقرار فرماندهان عالی رتبه آمریکایی در این پایگاه بخشی از اهداف منهدم شده بودند. شکار و به زمین نشاندن پهپاد پیشرفته و راهبردی هرمس 900 مسلح به 8 بمب هوشمند به طور سالم توسط سامانه پدافند هوایی و جنگ الکترونیک نیروی هوافضای سپاه، انهدام قدرتمندانه مواضع گروهک‌های ضد انقلاب تجزیه طلب در اقلیم کردستان عراق با پرتاب 30 فروند پهپاد توسط یگانهای عملیاتی نیروی زمینی سپاه. این گروهک‌ها در حال برنامه‌ریزی برای نفوذ و اقدام علیه حریم مقدس میهن بودند. هدف قرار دادن دومین رادار سامانه پدافندی ضد موشکی تاد در منطقه غرب آسیا با موشک‌های نقطه‌زن نیروی هوافضای سپاه پاسداران و خارج شدن سامانه از مدار عملیاتی که دست موشکی جمهوری اسلامی ایران را برای اصابت موفق اهداف بازتر کرد. یادآور می‌شویم روز گذشته نیز رادار تاد مستقر در پایگاه الرویس امارات منهدم شده بود. ارتش جمهوری اسلامی ایران متجاوزین خبیث را در عملیات‌های متعددی مورد حمله و آسیب قرار داد. نیروی پدافند هوایی ارتش با انهدام 7 پهپاد متجاوز رژیم صهیونیستی در مناطق مختلف کشور مجموع انواع پهپادهای ساقط شده دشمنان آمریکایی صهیونی را به 35 فروند رساند. مناطق نظامی رژیم صهیونیستی در سرزمین‌های اشغالی، شناورها و پایگاه‌های نیروهای آمریکایی در پایگاه العدید قطر توسط نیروی دریایی ارتش با پهپادهای انهدامی و موشک‌های سطح به سطح در بامداد امروز از نقاط مختلف کشور مورد اصابت واقع شد. تأکید می‌کنیم برخورد قاطع و سریع با کلیه گروهک‌های متجاوز و متخاصم در هر واحد جغرافیایی در دستور کار واحدهای امنیتی و عملیاتی نیروهای مسلح قرار گرفته و هیچ گونه مماشاتی با میزبانان و عاملان اقدام علیه امنیت ملی ایران صورت نخواهد گرفت و عملیات آفندی و پدافندی در برابر دشمن متجاوز نیز با قدرت ادامه دارد. همچنین موج 16 عملیات وعده صادق 4 نیز با رمز یا علی ابن ابی طالب علیه السلام با شلیک انبوه موشک‌ها و پهپادهای متعدد به سمت قلب سرزمین‌های اشغالی آغاز شده است. درهای جهنم به تازگی بر روی متجاوزین آمریکایی صهیونی گشوده شده است و من نصر الا من عند الله العزیز الحکیم.